دوستای گل سلام علیکم. این وقت رشته دارای از دختر در اسپیتال آماده برای ازی که لاش را در تحویل خود بگیرن، اما کاغذی کارواییش را در پورا کده رایی هستند دیگه. انشالله در زودی جلد لاشه را مبری طرف هزاره تاون. اینا لوایقین ازی متاثر خاندان است، متاثر زن است، آمادن که جنازه را در تحویل خود بگیره، کاغذی کارواییش را در پورا کده رایی اینا. این کاغذی کاروایی که پورا شد باز فوراً جنازه را الکارا اسپیتال تحویل فیملیش مونه. اینجا تمام میڈیا والا موجود است، دوستای نیو چینل هستند. سعی دلاور صاحب است، کاغذی کاروایی پورم کدرایی اندرو. کاغذی مراحل دا نادرو دلاور صاحب هستند، کاغذی کاروایی درو جاری هستند و در آخری مراحل هستند. زمین مکمل شد، جنازه را تحویل رشته دار شمونه. دوستا کاغذی کاروایی در آخری مراحل است، در فینگر پرینت خانواری از نار گرفته رایه. دلاور صاحب است، ایسایی دیگه اینی برادر کاغذی کاروایی پورا شد دوستا. علی اینا لاشه را تحویل میده در رشته دارایشی. امبولانسار توخ کنین 4 دانه بسه 3 دانه ملا بسه ریزه امریز چایشه آن ریزگاهش بخیر ریزه آنجی دوستا. یک دلخراش واقع در هزاره تاون پیش آمده بود. مادر است که 4 اولاد خو که از وجه زهر اینا فوت کردن. جنازه شد درو در هزاره تاون مبری. یک اور بیه یعنی 3 دانه تلفای معصوم است. توخ کنین شما 3 جنازه بس वो बड़ा वाला बोलो जल्दी ले आओ ना. ये तीनों को एक साथ रखते हैं. امور واری خوب می تربیلیم که
ये एक और स्ट्रेचर ले आए, 2 इस पे रखते हैं, एक उस पे रखते हैं, ठीक है। हम चीज़ का नहीं बस ये आर्दूर गुब रहे اینجا امبولانس ها درون امبولانس ها اشته شد جنازه ایکیزی بچکچای ریزه کت خودون ازنا داری فانی را خیله کت ای اولاتای ریزه بابیش ای وقت در کستڈی پولیس است پولیس رو گرفتار کرده شک اظهار شده رایی کش گفتن موشه که بابیش اینار زار داده باشه زن خوره و اولاتای خوره کت پولیس که مو گپ زده موگه تقریبا کم مورم چانس میتر معلوم موشه که امکان داره بابیش اینار یگو کار نکده باشد چون بابیزو یک نشئی است موگه تریاک هیروین و غیره در ازی لعنتا مبتلا است دیگه مزید ویدیو موری در پیش مور نشان میدی برارم خدایا هیچ خانه را ایتر خونجیگری نده که اونا بخیز اولاد خود تیر بایا پروردگارا هیچ پدر را دزی عملی بد هیروین شراب تریاک و غیره مبتلا نکنه که از وجه زو د خانهش مفلسی باید از وجه زو د خانهش پریشانی باید از وجه زو خدا امیتر پدرها را دیگه زنده درگور کنه از وجه زیت پدرها انتوخ کنه چقدر معصوم چهره از دنیا را 4 دنه اولاد چی زن چی دیگه بخشی زو آدم د خیال از ما دنیاش تباه شد دیگه چیز نمانده وری تر آدم در غم شم نیست که بخشی زو یگو چیز گم نه یا نم نه اینی امبولانس ها بر شد رفت علیموم که دزنا موری دوستا جنازه د امام بارگاه ابوالفضل عباس رسیده شده از غول چم بگیرین یک نفر یعنی از زولب میمادی تو برشو نفته bizim Digeş Bayram رضا تلفای معصوم هستند تفلای معصوم هستند
نه تا نور عجیب همون شرم پوچ کنین دوستا فیملی از این میتا یه تیم آماده سیاسراشی تیم کوهرام بپاست دای مبارگاه ابوالفضل عباس 5 جنازه دیگه دل میخواه که برداشت کنه خدا هیچ مرد را در اخته یکو منشیات نکنه این سیل کنین منشیات اینی قدر خطرناک چیز است که در خانه مفلسی میره بیچینی میره جگړه میره نفرت میره یعنی بنیادی وجه ازی 5 جنازه که از بین رفته منشیات است خدای لعنت را دور کنه از منکلی پورا پاکستان از منکل بلوچستان از کویتا دیگه نجانه چقدر خاندانا را در پاکستان نمیت تباه کده وجه نمزی 5 جنازه که از بین رفتن که بنیادی وجه شی منشیات است که شوی از سیاست در یگو نشه اخته بوده و چند روز پیش از اسپیتال مایلو در خانه آمده بوده و به قول پلیس و اهل علاقه فیملیشی که امزو روز که از اسپیتال مایلو خانه آمده بوده جگړه جاری بوده اینیم صوبی گام شوی از سیاست که از جنگ کده بوده و اینی واقع پیش آمده عالی پلیس شک ظاهر کده رایی است که امکان داره ایره شویشی نزده باشد امزو خاطر شوی از سیاست را گرفتار کرده و فی الحال کستدی پلیس است دیگه مزید اپدیت انشالله شما را میدید تشکر شما که ویدیو رو توخ کردین جور باشین مهربانی جون